چرا یه فیلم توی اون سال اول اکرانش با شکست کامل مواجه میشه، اما این روزها بعد 30 سال رتبه 1 IMDb رو برای 10 سال متمادی حفظ میکنه؟ چه اتفاقی افتاده؟ فیلم که عوض نشده، مخاطبا عوض شدن. Ladies and gentlemen, you've heard all the evidence. This was revenge. He fired the gun empty and then stopped to reload. You strike me as a remorseless man, Mr. Dufresne. I hereby order you to serve 2 life sentences back to back. سلام، خیلی مخلصم به سینمازیس. خیلی خوش اومدین. همونطور که میدونی سینمازیس یک منظر خاصی به فیلم ها رو انتخاب میکنه. یک منظری که به زندگی نزدیکتره، به مخاطب نزدیکتره، به دنبال اینه که تأثیر اون فیلم رو روی مخاطب زمانه خودش و زمانه های دیگه بررسی بکنه. و این ویدئو درباره اینه که رستگاری از شاوشنگ که در زمان اکرانش یک شکست تمام عیار بوده و توی 10 سال اخیر تبدیل به رنک 1 IMDb شده، چه اتفاقی براش افتاده. میشه برای محبوبیت تدریجی این فیلم دلیل‌های زیادی آورد. من توی یک ویدئویی که برای لوند پروفشنال ساختم 8 تا دلیل آوردم، اما توی این ویدئو میخوام بیشتر تمرکزم رو بذارم روی 2 تا دلیل اصلی که این فیلم داره و باعث میشه که هرچه از این فیلم میگذره و سبک زندگی مردم به تدریج داره عوض میشه، میزان محبوبیت این فیلم هم تغییر کرده و بیشتر میشه. این فیلم از یک نظر شاهکار به حساب میاد و اون اینه که اقتباسی از رمان استیفن کینگ و هر جا صحبت از هنر اقتباس میشه معمولا به این فیلم اشاره میکنن. توی کتاب کاراکتر اصلی رده و مثل رمان‌های کاراگاهی که معمولا از پرداخت به ذهنیت کاراگاه دوری میشه، اینجا هم با یک فاصله نسبت به اندی نگاه میشه تا اونچه که در ذهن داره واسه خواننده پوشیده بمونه. توی کتاب اندی یک کاراکتریه که خیلی خودش رو قاطی دیگران نمیکنه، آدم درونگراییه و همین باعث میشه که خیلی به شخصیت اون پرداخته نشه. اما توی فیلم اندی یک قهرمان تمام عیاره، یک کاراکتر خونسرد، کاراکتری که اول فکر میکنه بعد دست به عمل میزنه، یک کاراکتر مهربون، کسی که درونگراست اما در نشون دادن محبتش به دیگران خست به خرج نمیده، به هیچ عنوان اجازه نمیده کسی به حریمش وارد بشه، کسی مسیر اون رو تغییر بده. برادران سیسترز هرچی تلاش میکنن که وارد حریم اون بشن، بهش تعرض بکنن، اونو مجبور به کاری بکنن، موفق نمیشن و با اونا تسویه حساب میکنه. توی اون جمع همه ادعا دارن که بیگناهن، اما بیشتر شبیه یک شوخیه، اما اندی واقعا بیگناهه. یه ویژگی خیلی خاص داره و اون اینه که سعی میکنه در تمام این مدت از ذهنیت خودش، از اون چیزی که در درونش داره محافظت بکنه. ترجیح میده اون چه پیرامونش اتفاق میفته بر جهان درونش تأثیری نگذاره. اندی کاراکتریه که اعتقاد داره چیزها از درون ما به بیرون سرریز میشن، نه اینکه حال درون ما رو چیزهای بیرونی تعیین میکنن. وقتی بیگناه به یک زندان میفته تلاش میکنه این زندان رو جایی بهتر برای زندگی بکنه، هم برای خودش هم برای دیگران. یک نشونه برای اعتباری که اندی برای عالم درونش قائله اینه که قواعدی که انگار بهش پایبنده لزوما قواعد بیرونی نیستن. یک جایی رد ازش میپرسه عذاب وجدان نداری جاده صاف کنه رئیس شدی؟ میگه من به این واسطه دارم واسه یه عالم زندانی رفاه میخرم. یعنی جاش میدونه که قواعد رو بشکنه تا به خیر بزرگتری برسه، اینکه دیگران منتفع بشن، اینکه زندان جای بهتری برای زندگی بشه. ارزش اینو داره که حالا پا روی یک سری چیزها گذاشته بشه و رئیس به یک چیزی دست پیدا بکنه تا در قبالش یه عالم زندانی هم چیزهایی به دست بیارن. اما یک ویژگی دیگه اندی که باعث میشه مخاطب امروز به نسبت 30 سال پیش ارتباط بیشتری با این کاراکتر و با این فیلم برقرار بکنه اینه که اندی اعتقاد داره که با مراقبت از جهان درون باید به دنبال ساختن زندگی بود، نه به دنبال قاپیدن زندگی. توی زندان پر از آدم‌هایی که یا چیزی دزدیدن یا زندگی یک کسی رو ازش گرفتن، به نوعی همه چیزی رو قاپیدن تا صاحب یک زندگی به خصوصی بشن.
اندرو توی این جماعت بیگناهه. وقتی حتی به عنوان بیگناه در بین این جماعت قرار میگیره، با محافظت از عالم درونش سعی میکنه که عالم بیرون رو هم جایی بهتر برای زندگی بکنه. حتی قبل از اینکه وارد این زندان بشه یک کشمکشی داشته در مورد اینکه بره انتقام خودش رو از همسرش که بهش خیانت کرده و معشوق این زن بگیره یا نه، اما ترجیح داده این کار رو نکنه. انگار میخواد توی زندان هم به همون راه قبلی ادامه بده، توی بدترین شرایط ممکن هم میخواد زندگی رو بسازه، میخواد اون فضا رو به جای بهتری برای خودش و دیگران تبدیل کنه. از طرف دیگه خورده داستان دیگه توی فیلم هست که روش خیلی تمرکز میشه و اون اینکه چطور زندانی ها به این محیط وابسته میشن. هر کدوم از اینا توی این زندان یک نقشی پیدا میکنن و کم کم وابسته به اون نقش میشن، طوری که وقتی آزاد میشن، وقتی از اون زندان بیرون میرن، به یک جور یأسی میرسن، احساس بی‌هویتی دارن و این باعث میشه که حتی اونها جرم دوباره مرتکب بشن تا برگردن به این محیط. فرق اندی با زندانیای دیگه اینه که اون اجازه نمیده شرایط بیرونی جهان درون اون رو دستخوش تغییر بکنن، روش تأثیر بگذارن. حالا این زندان رو میشه نماد جامعه گرفت. این جامعه به ما یه نقش هایی میده و ما خرد خرد چنان به این نقش هامون وابسته میشیم، دلبسته میشیم و چنان رقابتی بین ما در تصاحب این نقش ها شکل میگیره که احساس میکنیم هویتمون به این نقش هایی وابسته است که دیگران روی دوش ما گذاشتن. به عبارت دیگه اندی از اینکه دلبسته این نقش ها بشه، با اینکه از همه زندانی ها نقش بیشتری در اداره زندان داره، مهمترین زندانی اون زندان میشه، از اینکه وابسته این نقش بشه به شدت خودداری میکنه و پرهیز میکنه و همین عامل نجاتش میشه. حالا این جامعه میتونه دولت باشه در یک خوانش سیاسی و اون این که چطور ما کار میکنیم، مثل همون صحنه بالای پشت بوم که زندانی‌ها دارن سقف یکی از کارگاه‌ها رو تعمیر میکنن، چطور ما کار میکنیم، ما زحمتش رو میکشیم و دولت بهره‌اش رو میبره به واسطه اون چیزی که با مالیات، با قواعد بر ما تحمیل میکنه. که این خوانش اخیراً خیلی زیاد شده. مثلا توی سریال سرقت پول ما میبینیم عملاً یک گروهی میخوان از دولت بدزدن و اینها پیش مردم به شدت محبوبن. یا به عنوان مثال فیلم جوکر که قسمت 2 تا چند ماه دیگه میاد، اون هم انگار یک دعوتیه به آنارشی علیه دولت. حالا این فیلم میتونه یک روایتی باشه از اینکه چطور مردم عادی نقش‌هایی که دولت‌ها تعیین میکنن رو درونی میکنن و هویت خودشون رو به این نقش‌ها پیوند میزنن. اما توی خوانش غیر سیاسی، توی خوانش اجتماعی، ما میتونیم این رو به هر شکلی از نقش یا تعیینی که جامعه بر ما تحمیل میکنه ببینیم. نقشی که خانواده بر دوش ما میگذاره، نقشی که در مدرسه معلم‌ها روی دوش ما میگذارن، نقشی که رسانه‌ها برای ما تعیین میکنن. اینکه چطور حتی بر سر این نقش‌ها رقابت در جامعه شکل میگیره، نزاع به وجود میاد. اندی مشخصاً وقتی توی یکی از معروفترین سکانس‌های این فیلم واسه همه زندانی‌ها موسیقی میگذاره، به انفرادی فرستاده میشه و بعد از اینکه از انفرادی میاد واسه دوستاش تعریف میکنه که چطور موسیقی توی انفرادی بهش کمک کرده که زمان کشتار انفرادی کوتاه‌تر بشه. دوستانش ازش میپرسن یعنی اونجا اجازه دادن تو گرامافون ببری؟ و میگه نه، موسیقی در درون من داشت پخش میشد و من داشتم در درون خودم به بتهوون گوش میسپردم. و بعد اونجا از امید حرف میزنه، میگه اجازه ندید که اینها بتونن به درون شما دست پیدا بکنن. و همونجا هستش که رد بهش اخطار میده که امید میتونه چیز خطرناکی باشه. اما ما در نهایت متوجه میشیم همین حفظ امید، همین حفظ عالم درون نجات بخش اندی میشه. ما هم توی تاریخ ادبیاتمون سابقه چنین نگاهی رو داریم. مثلا مولانا توی دفتر 4 این دنیا رو تشبیه میکنه به یک حموم که مردم سر این که کدوم یکی زغال در آتش این حموم بریزن، کدوم کار این حموم رو سامون بدن، چطور ارتقا بگیرن برای
ترتیب دادن به کارهای این حموم برای اینکه سرکارگر بشن با همدیگه رقابت میکنن، اما یه عده کمی فقط میرن توی این حموم تا خودشون رو شستشو بدن. به نوعی مولانا هم داره به شکل دیگه این حرف رو مطرح میکنه که با حفاظت از عالم درونت این نقش ها نمیتونن گزندی به تو برسونن. حالا اندی وارد این زندان میشه و سعی میکنه با همین قوانینی که وجود داره بتونه اینجا رو جای بهتری برای زندگیش بکنه، اما وقتی رئیس اون شاگرد جوانش رو میکشه و امید اندی از رهایی از این بند از بین میره، ترجیح میده اون پلن بی که همیشه در نظر داشته رو استفاده بکنه و اون فرار یا نجات از این زندانه. نمادهای مهمی تو این فیلم وجود دارن که تاکید زیادی روی سکانس فرار اندی دارن. مثلا زندانی ها وقتی وارد شاوشنگ میشن همه لخت مادرزادن، انگار تازه وارد این دنیا شدن، همونطور که ما وقتی به دنیا میایم هیچ پوششی نداریم، اینها هم کاملا برهنه وارد این زندان میشن. و اتفاقا اینها وقتی وارد سلولشون میشن یک سلول خالی تحویل میگیرن که کم کم شروع به شخصی سازی این سلول میکنن. اندی به واسطه سنگ‌های تزئینی و به واسطه پوستری که از بازیگران و هنرپیشه‌های زن به دیوار میچسبونه سلول خودش رو تزئین میکنه و وقتی در پایان سلول اون رو خالی از اندی میبینن و رئیس زندان با عصبانیت این سنگ‌ها رو به این ور اون ور پرتاب میکنه و یکی از اونا میخوره به این پوستره. این پوستر دقیقاً از قسمت شکم اون خانم بازیگر سوراخ میشه و وقتی پوستر رو میکنه با یک سوراخ بزرگتر مواجه میشه که در نهایت متوجه میشن اندی از اونجا فرار کرده. اون پلانی که اندی از لوله فاضلاب بیرون میاد خیلی شبیه لحظه تولد بچه است. اونجایی که تولد صورت میگیره، بچه از بدن مادر خارج میشه و بعد دوباره اندی رو میبینی که برهنه ایستاده، دستاشو رو به بالا گرفته، یک شبیه تمثال مسیحه، انگار یک تولد دوباره، انگار دوباره زاده شده، جهان اون عوض شده و همینطور هم هست. از عالم زندان اون نقش‌های اجتماعی انگار فرار کرده. حالا جاییه که ثمره اون محافظت از عالم درونش رو داره میبینه. مخاطب امروز نسبت به گذشته اعتبار کمتری برای نقش‌های اجتماعی که از سوی جامعه بهش تحمیل میشن قائله. میدونه که این نقش‌ها همه اعتباری هن و از بین نقش‌های متفاوت هر کدوم رو بخواد میتونه انتخاب بکنه و این انتخاب بر اساس انطباقیه که با عالم درونش داره، اونطور که چیزها رو تجربه کرده، اونطور که چیزها رو احساس کرده و همه اینها باعث میشه که این فیلم هر چقدر از عمرش میگذره در بین مخاطبا محبوبتر بشه و طی 10 سال اخیر تبدیل بشه به رنک 1 IMDb. دلیل‌های زیاد دیگه‌ای هم برای محبوبیت این فیلم هست، اما به نظر من اینکه محبوبیت این فیلم به مرور زمان بیشتر شده به این 2 دلیل برمیگرده. یک، اینکه یک قهرمان تمام عیار داره که با این شکلی از زندگی که امروز مخاطب داره خیلی همخوانه و دوم اینکه نقش اجتماعی که بر انسان‌ها تحمیل میشه رو به یک زندان تشبیه کرده. There's something inside that they can't get to. It's yours. What are you talking about? Hope. امیدوارم این محتوا برای شما مفید بوده باشه. اگر چنینه با لایک، سابسکرایب خودتون شانس بیشتری بهش میدین که یوتیوب اون رو به افراد بیشتری پیشنهاد بده. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.